حالا شاید خنده‌تون بگیره. قبل اینکه برم بخوابم خلاصه این ور اون ور فهمیدیم که این از این دختراست که چیزه. آره خب من نمیدونم با ادب اسم کد خارکلته کد چجوری باید بگی، من نمیدونم. یه سری مردا هستن که کد دارن، یه سری زنا هستن که کیت دارن. من دیگه نمیدونم دیگه. بیا رشو نگفتم دیگه. بیا یه الان سومین باره به تور من داره میخوره. الان تو 40 سالگی میزین نقشه کونه من کشیدم. خدا شاهده به قرآن دارم راست میگم. حالا اون میگه حالا چیزی نیست که تو مخواستیم بکنی تو کونه مال من بگم تو کونه. نه اینجا نصف خانومای اونجوری دودول دارن جلوشون. حالا من این حرفا رو به شما میزنم شما بخندین. این داره شوخی میکنه، این داره من اومدی اینجا دو دستی خودش و دختر خالش بچه کوبا دست تو رو گرفتن سفت.